دیسپنزا در قسمت‌های با ارزش این مجموعه که مانند یک داستان هیجان انگیز علمی تهیه شده است، دلایل مستحکمی برای اثبات این مسئله ارائه می‌کند که اثر دارونما خود ما هستیم و می‌توانیم امکان شفا، معجزه و افزایش طول عمر را به خودمان ثابت کنیم. منتظر زمانی هستم که اثر دارونما بنیاد زندگی روزمره همه ساکنان دنیا باشد. گرد بردین. فصل 3: اثر دارونما در مغز. همانطور که در داستان‌های 2 فصل قبلی دیدیم، اگر ما حقیقتاً حالت وجودیمان را تغییر بدهیم، بدنمان می‌تواند به ذهنیت جدیدی پاسخ بدهد. و برای تغییر حالت وجودی باید ابتدا افکارمان را تغییر بدهیم. ما به لطف اندازه بزرگ مغز پیشانیمان می‌توانیم افکارمان را از هر چیز دیگری واقعی تر کنیم و اثر دارونما نیز به همین دلیل کار می‌کند. برای درک نحوه کارکرد این فرایند لازم است 3 مؤلفه کلیدی را بررسی و مرور نماییم: شرطی سازی، انتظار و معنابخشی. همانطور که خواهید دید، این 3 مفهوم به کمک هم پاسخ دارونما را ایجاد می‌کنند. در فصل قبل در رابطه با شرطی سازی توضیحاتی ارائه دادم، اما بد نیست دوباره مروری اجمالی بر این موضوع داشته باشیم. شرطی سازی زمانی اتفاق می‌افتد که ما یک خاطره گذشته، مثلا مصرف آسپرین را به تغییری فیزیولوژیکی، مثلا رهایی از سردرد که آن را چندین بار تجربه کرده ایم، ربط بدهیم. اینطور به قضیه نگاه کنید: وقتی سرتان درد می‌گیرد، متوجه می‌شوید که در محیط درونیتان تغییری فیزیولوژیکی ایجاد می‌شود. مثلا احساس درد می‌کنید. سپس به صورت خودکار در محیط بیرونی دنبال چیزی، در این مورد مثلا آسپرین می‌گردید تا دنیای درونیتان را با آن تغییر دهید. پس میتوان گفت حالت درونی شما، یعنی احساس درد، باعث می شود شما به انتخابی که در گذشته داشته اید، کاری که انجام داده اید و یا تجربه‌ای که در واقعیت بیرونیتان کسب کرده اید و احساستان را تغییر داده است، مثلا مصرف آسپرین و رهایی از سردرد، فکر کنید. بنابراین در اینجا محرک یا نشانه‌ای در محیط بیرون به نام آسپرین تجربه خاصی را برای شما رقم میزند. این تجربه سپس واکنش یا پاداشی فیزیولوژیکی ایجاد می کند و محیط درونی شما را تغییر می دهد. به محض اینکه متوجه شدید که محیط درونتان تغییر کرده است، به آن عامل بیرونی توجه می کنید که این تغییر را ایجاد کرده است. این رویداد که در آن عاملی بیرونی سبب تغییر وضعیت درونی شما می شود، خاطره تداعی‌گر نام دارد. اگر این فرایند را چندین بار تکرار کنیم، محرک بیرونی بر اساس پدیده تداعی آنقدر تقویت می شود که اگر به جای آسپرین از یک قرص دارونما با ظاهری شبیه آسپرین استفاده کنیم، همچنان همان واکنش درونی خودکار، یعنی کاهش سردرد، ایجاد می شود. این یکی از راه‌های عمل دارونماست. مورد دوم، یعنی انتظار، زمانی وارد عمل می شود که ما بنا به هر دلیلی انتظار حصول نتیجه متفاوتی را داشته باشیم. برای مثال، اگر فردی به خاطر بیماری آرتروز دچار درد مزمن باشد و پزشک داروی جدیدی برایش تجویز کند و به او توضیح دهد که این دارو دردش را تسکین می دهد، این فرد حرف پزشک را می پذیرد و این انتظار در او ایجاد می شود که پس از مصرف این داروی جدید اتفاق متفاوتی بیفتد، یعنی دردش از بین برود. بنابراین پزشک عملاً بر میزان تلقین پذیری فرد اثر می گذارد. وقتی تلقین پذیری فرد بیشتر شد، او به طور طبیعی یک عامل بیرونی، یعنی داروی جدید را به بروز یک امکان متفاوت، یعنی رهایی از درد، ربط می دهد. او در ذهنش امکان بالقوه متفاوتی را انتخاب می کند و امیدوار است که نتیجه متفاوتی به دست بیاورد. اگر این فرد از نظر عاطفی این نتیجه جدید را قبول کند و اگر عواطفش به قدر کافی قوی باشند، آنگاه مغز و بدن این فرد میان تصور تغییر حالت وجودی، یعنی تصور رهایی از درد، و بروز تغییری واقعی در حالت وجودی تفاوتی احساس نخواهد کرد. این دو از نظر مغز و بدن یکی هستند. شرطی سازی در شکل 3 و 1 الف، یک محرک منجر به بروز تغییری فیزیولوژیکی تحت عنوان واکنش یا پاداش می شود.
شکل 3 و 1b نشان می‌دهد که اگر محرکی را به دفعات کافی با یک محرک شرطی شده جفت کنیم، دوباره همان واکنش ایجاد می‌شود. شکل 3 و 1g نشان می‌دهد که اگر محرک را حذف و محرک شرطی شده مثلا دارونما را جایگزین کنیم، همچنان همان واکنش فیزیولوژیکی پیشین ایجاد می‌شود. در نتیجه مغز همان مدارهای عصبی را شلیک می کند که اگر حالت فرد تغییر کرده بود، یعنی اگر دارو کارش را انجام داده و درد را تسکین بخشیده بود، آنها را شلیک می کرد و در این حال مواد شیمیایی مشابهی را نیز در بدن آزاد می کند. سپس آنچه فرد انتظارش را دارد، یعنی رهایی از درد، واقعا اتفاق می‌افتد، چون مغز و بدن او ترکیبات دارویی مناسب را ایجاد کرده و وضعیت درونی او را تغییر می‌دهند. حالا این فرد در حالت وجودی جدیدی قرار دارد، یعنی ذهن و بدنش با هم متحد شدند. انسان چنین قدرتی دارد. مورد سوم یعنی معنابخشی به یک دارونما به کارکرد آن کمک می‌کند. چون وقتی ما به کاری معنای تازه‌ای نسبت می‌دهیم، در واقع نیتمان را به آن کار اضافه می‌کنیم. به عبارت دیگر، وقتی ما چیز جدیدی را درک می‌کنیم و یاد می‌گیریم، انرژی خودآگاه و هدفمند بیشتری را به آن اختصاص می‌دهیم. پس برای مثال در تحقیق مربوط به مستخدمین هتل که در فصل قبل با آن پرداختیم، وقتی مستخدمین متوجه شدند که در حین انجام وظایفشان چقدر فعالیت فیزیکی انجام می‌دهند و وقتی مزایای این فعالیت را درک کردند، معنای بیشتری به کارهایشان نسبت دادند. آنها دیگر فقط جارو نمی‌کشیدند و گردگیری نمی‌کردند، بلکه پی برده بودند که دارند از عضلاتشان کار می‌کشند، قدرت آنها را افزایش می‌دهند و کالری می‌سوزانند. پس از توضیحات محققین، فعالیت‌هایی مثل جارو کشیدن و گردگیری معنای بیشتری برای مستخدمین پیدا کرده بودند و به همین دلیل دیگر نیت یا قصد آنها فقط تمام کردن کارها نبود، آنها می‌خواستند ورزش کنند و سالمتر شوند. و این دقیقاً همان اتفاقی بود که افتاد. اعضای گروه شاهد این گونه به کارهای خود معنا نبخشیده بودند، چون نمی‌دانستند که کارشان برای سلامتی بدنشان مفید است و به همین دلیل با اینکه دقیقاً همان کارها را انجام می‌دادند، از آن مزایا برخوردار نشدند. دارونما نیز همین گونه کار می‌کند. هرچه بیشتر در مورد اثر بخشی یک ماده، رویه یا جراحی خاص اطلاعات کسب کنید و به آن ایمان داشته باشید، احتمال اینکه منجر به بهبودی و سلامتی شما شود بیشتر خواهد بود. به عبارت دیگر، اگر شما برای تغییر محیط درونیتان به چیزی که ممکن است در نسبت با شخصی، مکانی یا چیزی در محیط بیرونیتان تجربه کنید معنای بیشتری نسبت بدهید، آنگاه احتمال اینکه بتوانید فقط با فکر کردن حالت درونیتان را تغییر بدهید بیشتر خواهد بود. علاوه بر این، هرچه بهتر بتوانید در نتیجه اطلاعاتی که راجع به نتایج احتمالی کار و تلاشتان کسب کرده اید، نتیجه جدیدی را در رابطه با سلامتیتان بپذیرید، الگوی ذهنیتان واضح‌تر می شود و مغز و بدن شما بهتر می توانند آن مدل را پیاده کنند. به بیان ساده، هرچه بیشتر به علت ایمان داشته باشید، معلول بهتر خواهد بود.